سلام، کیمیا هستم و یه ویدیوی دیگه خوش اومدید. وقتی تو پرونده های جنایی پای اختلالات روحی روانی میاد وسط، کار من یکی واقعا خیلی سخت میشه، به خاطر اینکه خیلی بدم میاد از اینکه بخوام اطلاعات غلط بدم یا یه چیزی رو بگم باعث ناراحتی یک نفر بشه یا سوء تفاهم پیش بیاد. برای همینم از جایی که توی پرونده امروز اختلالات روحی روانی زیادی رو قراره بررسی بکنیم، من تا جایی که بتونم سعی میکنم که توضیحش رو روی صفحه بذارم، چون ممکنه که یا خودتون یا اطرافیانتون با این اختلالات درگیر باشید. اون موقع اگر من یه چیزی بگم که حالا از زبون خودم باشه، نظر شخصی خودم باشه، ممکنه که یک نفر ناراحت بشه. این موضوع مهم بود که بهش اشاره بکنم. اگرم احیانا یه چیزی رو بهتون گفتم که اشتباه بود، حتما توی کامنت ها اصلاح بکنید حرف منو. یادتون نره که من نه متخصصم نه علمی توی این زمینه دارم. هر چیزی که توی این ویدیو یا ویدیوهای قبلتر یا ویدیوهایی که در آینده خواهید دید از دهن من آمده بیرون و خواهد آمد، همشون از اینترنته، از گوگله. خب دیگه پرحرفی بسه، بریم ویدیوی امروز رو با هم دیگه شروع کنیم. جسیکا کمیلری 12 اکتبر 1993 توی استرالیا متولد شد. یه خواهر بزرگتر به اسم کریستی داشته و با پدر مادرشون وینس و ریتا زندگی میکردن. چیزی که در مورد جسیکا با قاطعیت میتونیم بگیم اینه که جسیکا معلول ذهنی بود. خب ظاهر جسیکا یه ظاهر کاملا عادیه، توی عکساش هم ببینید، یعنی میخوام بگم که سندرومی نبود. معلولیت ذهنیش برمیگرده به یه موضوع دیگه که الان بهتون میگم. کلا بهره هوشی جسیکا خیلی پایین بود. ضریب هوشیش بین 55 تا 60-65 بود. اینکه ضریب هوشی پایین دقیقاً چه عددیه، اینکه ضریب هوشی بالا دقیقاً چه عددیه، خب بحث سر زیاده. بعضی جاها یکم بالاتر، یکی پایین‌تر، ولی توی پرونده امروز با توجه به اینکه ضریب هوشی جسیکا بین 55 تا 60-65 بوده که عدد پایینی محسوب می شده، ضریب هوشی بالا رو باید بین 90 تا 110 در نظر بگیریم. اگه فیلم فارست گامپ رو دیده باشید، نمیگم جسیکا چیزی بود تو اون مایه ها، چون که من خب جسیکا رو از نزدیک ندیدمش، ولی تصورم اینه که یه چیزی بوده توی همون مایه ها. البته خب فارست گامپ خیلی با جسیکا فرق میکرده، در ادامه متوجه میشید. ولی اگه یادتون باشه فارست گامپ یه روش‌های خاصی واسه ارتباط برقرار کردن با بقیه داشت، یه جور خاصی صحبت میکرد. جسیکا هم همینطور بود. یه چیزی هم که خب بین افراد این مدلی خیلی مشترکه اینه که زیاد صحبت میکنن، به خاطر اینکه خب کنجکاون، یه چیزایی رو متوجه نمیشن، مجبوری یه چیزی رو مثلا چند بار واسهشون توضیح بدی. جسیکا هم دقیقاً همینطوری بود. یه وجه اشتراک دیگه که جسیکا با فارست گامپ داره اینه که خب جسیکا هم مدرسه مخصوص خودش یا مدرسه استثنایی نمیرفت، که خب این موضوع واقعا موضوع خوبی نیست. یعنی اگر که یه بچه بهره هوشی پایینی داره بذاریش توی مدرسه عادی، خب بچه خیلی اذیت میشه وقتی که از بقیه پایین داره. اگه یادتون بیاد مادر فارست گامپ چیکار کرد که پسرش مدرسه عادی بره، جسیکا هم مدرسه عادی میرفت. بعد به خاطر اینکه خب هوشش کم بود، درس متوجه نمیشد، بچه‌ها خیلی اذیتش میکردن. هم بعضی وقتا بهش فحش میدادن، هم سر به سرش میذاشتن. در نتیجه وجود جسیکا به مرور زمان پر از خشم و نفرت شد که اصطلاحاً بهش میگن اختلال intermittent explosive که IED هم بهش میگن. و به خاطر همون موضوعی که اول ویدیو اشاره کردم من توضیح دربارش نمیدم، میذارم روی صفحه، خودتون توضیحش رو بخونید که بهتر متوجه بشید. ولی در کل اینه که خب یه بچه‌ای مثل جسیکا به خاطر اون نقصی که داشت، بعد توی مدرسه عادی گذاشته بودنش، بچه‌ها همه بهره هوشی‌های متوسط رو به بالا بودن. جسیکا رو خب بولی می‌کردن، قلدری می‌کردن، اذیتش می‌کردن به خاطر اینکه خب گیراییش پایین بوده. وقتی که جسیکا به دست بقیه تحقیر میشه، بهش مثلا توهین میشه، خب وجودش کم کم پر از خشم میشه. بعد این خشمه معمولا از 6 سالگی به بعد شروع میشه تا بزرگسالی هم ادامه داره. چیزی هم نیست که معمولا از بین بره. همینطور هی بزرگتر میشه. یعنی از همون کلمه اکسپلوسیو به معنی منفجر شونده میتونید اینو متوجه بشید که مثلا یه بگم مثل چی میمونه، مثل یه انبار باروت مثلا که یهو مثلا منفجر بشه. در کنار همه اینا جسیکا به اوتیسم هم مبتلا بود که خب میدونید اوتیسم چیه، اگرم نمیدونید توضیحش رو روی صفحه الان دارید میبینید. چیزی که در مورد جسیکا هست اینه که جسیکا اصلا درک درستی از عواطف و احساسات
بقیه نداشت. از اونجایی که باز هم تکرار میکنم تخصصی توی این زمینه ندارم، اونجوری که میگن افرادی که به اوتیسم مبتلا هستن ناخودآگاه نمیتونن احساسات دیگرون رو درک بکنن، ولی حداقل اینو میتونم خیلی با اطمینان کامل بگم که تمام افرادی که درگیر اوتیسم هستن کارهای روزمرهشون کارهای خیلی خیلی معمولیه، کاری که واسه ما خیلی عادیه، مثل بیرون رفتن، مثلا خرید کردن از فروشگاه، مثلا فیلم دیدن، مثل برخورد با بقیه. تمام این کارا واسه شون هر روز چالش برانگیزه، یعنی نمیتونن خیلی راحت یه کاری رو انجام بدن، مخصوصا وقتی که توی انظار عمومی هستن، مخصوصا وقتی که توی فروشگاه ها رفت آمد میکنن. یک مسئله دیگه که در مورد افراد مبتلا به اوتیسم هست اینه که یهو به یه چیزی خیلی عجیب دل میبندن، دلبستگی شدیدی به یه چیزی پیدا میکنن، انگار مثلا روی یه چیزی وسواس پیدا میکنن. برای جسیکا هم همینطور بود. جسیکا عاشق فیلم دیدن بود. خیلی همون ممکنه نسبت به یه موضوعی خیلی علاقه شدیدی داشته باشین، نسبت به کتاب خوندن، فیلم دیدن یا گوش دادن به پادکست های جنایی، ولی وقتی که میگم جسیکا عاشق فیلم دیدن بود، یعنی جسیکا عاشق فیلم دیدن بود. و از همه بدتر این که علاقه اصلی جسیکا به فیلم ها در واقع شامل فیلم های ترسناک میشد، مثل فیلم اره، مثل کشتار با اره برقی. حالا اره زیاد ذکر نشده تو این پرونده، ولی در مورد کشتار با اره برقی باید بگم که من ندیدم فیلمشو، نمیدونم، فکر میکنم چند سری داشته باشه، مثلا اگه 5 سری، اگه 6 سریه، جسیکا هر سریش رو مثلا به جای اینکه یک تموم میشه بره 2 رو نگاه بکنه، مثلا 1 رو 5 بار نگاه میکرد. یعنی در این حد وسواس شدیدی روی این فیلمای این مدلی داشت. ساعتها، روزها، حتی ماها میشد که جسیکا فقط میشست 1 فیلم رو توی اتاقش نگاه میکرد. و تمام این فیلم دیدن ها بدون نظارت بقیه بود. یعنی پدر مادر اصلا به این فکر نمی‌کردن که این بچه با این اختلالاتی که توی وجودش داره همچین فیلمایی رو نگاه میکنه. چون حتی اگر یه آدم سالم هم باشی و اختلالی نداشته باشی، هم بشینی 24 ساعت این فیلم رو نگاه بکنی، میتونه خیلی ترسناک باشه. وای به حال این که یک نفر یه زمینه هایی رو توی وجودش داشته باشه. حالا جسته گریخته یه چیزایی رو در مورد انواع اختلالات و اینجور چیزا گفتم، بهتره که خیلی کاملتر با شخصیت جسیکا آشنا بشیم. یکی دیگه از رفتارهای خیلی جالب و در واقع میشه گفت عجیب غریب جسیکا این بود که روی نگاه‌های بقیه خیلی حساس بود. اگه مثلا توی یه فروشگاه بود، اگه داشت از یه جایی رد میشد، حس می‌کرد یک نفر داره نگاش میکنه. حالا اون نگاه میتونست یه نگاه خیلی بدجور باشه یا یه نگاهی که مثلا خیلی عادیه، یه نفر مثلا چشمش افتاده به جسیکا و داره نگاش میکنه، فرقی نمی‌کرد. اگر جسیکا میدید یک نفر زل زده بهش، انقدر عصبانی میشد که شروع میکرد به جیغ و داد کردن، لمس کردن که دیگه خیلی بدتر بود. یعنی در واقع خط قرمز جسیکا بود. اگه یه نفر لمسش میکرد، چه عمدی چه غیر عمدی، مثلا یه نفر از کنارش رد میشد، مثلا شونش میخورد به شونه جسیکا، یعنی خیابونو میذاشت روی سرش. خیلی روی این موضوع حساس بود، خیلی عصبانی میشد که خب همه اینا برمیگشت به همون اوتیسمش. این موضوع توی مدرسه بیشتر خودشو نشون داده بود، به خاطر اینکه خب اولین محیطی بود که جسیکا توش رفت آمد داشت با بقیه آدمای خیلی زیادی دور و برش بودن. هر موقع که کسی جسیکا رو لمس میکرد یا اذیتش میکرد یا بد نگاش میکرد، جسیکا یا موهاشو میکشید. معمولا هم هدف جسیکا دخترا بودن. جسیکا خیلی با دخترها بد بود، اصلا با پسرها بد نبود، ولی با دخترها اصلا دشمن خونی بود. موهاشون رو میکشید یا گازشون میگرفت. توی تمام مدتی که جسیکا توی مدرسه تحصیل کرد، فقط 1 مورد گزارش شد از این که جسیکا با یه پسر مثلا درگیر شده، یه پسر یا گاز گرفته بوده، که دیگه مثلا چقدر پسر عصبانیش کرده بوده که جسیکا همچین کاری کرده. ولی در کل جسیکا با پسرها و با مردا خیلی خوب بود، ولی با خانوما نه اصلا. تا اینکه انقدر بچه‌ها رو اذیت کرد که به جای اینکه ببرنش یه مدرسه دیگه، یه مدرسه‌ای که مناسب خودش باشه، از مدرسه موقتاً میشه گفت اخراجش کردن. اخراج نیست، یعنی مثلا به خانواده‌اش میگن که بیاین ببریدش، هر موقع مثلا حالش خوب شد، هر موقع درمان شد، هر موقع مثلا بردینش دکتر و دیگه مثلا میتونه عادی باشه، میتونید برش گردونید مدرسه. موقتاً اخراجش کردن.
خانواده‌اش هم بردنش یه مرکز درمانی به امید اینکه خب حالش بهتر بشه. جسیکا یه مدت توی اون مرکز درمانی میرفت و میومد، اینجور نبود که بستریش بکنن، خانواده‌اش دوست نداشتن اونجا بستری بشه، ولی اصلا اونجا هم نمیتونست با کسی کنار بیاد و دیگه اونجا هم نمیرفت، یعنی دنبال درمانش رو هم حتی نگرفتن. وقتی جسیکا به سن نوجوانی رسید، پدر مادرش از همدیگه جدا شدن. بعد کلا اختلاف پدر مادرش سر خود جسیکا بود، به خاطر اینکه مامانه خیلی لیلی بلالاش میذاشت، یه جوری با جسیکا برخورد میکرد انگار که جسیکا یه بچه خیلی نرماله، انگار مثلا کارهایی که داره میکنه یه کارهایی که خیلی مثلا عادیه، خیلی نرماله. ولی بابای میگفتش که ما باید سفت و سخت دنبال درمان جسیکا باشیم، باید ببریم یه جا بستریش کنیم. ولی مامانه میگفت نه، من دخترم خب اوتیسم داره دیگه، همه بچه‌هایی که اوتیسم دارن این کارا رو انجام میدن، باید درکش کرد، باید باش کنار اومد. بابا هم دیگه خیلی خسته شده بود، جسیکا هم خب اصلا حرف گوش کن نبود. ولی چیزی که خیلی جالبه این که مامانه انقدر پشتش بود و هواشو داشت، در حالی بود که جسیکا با مامانش اصلا خوب نبود. مثل همون گفتم دخترها کلا جسیکا با دخترها بد بود، مامانش هم خب مؤنث بود، با مامانه هم خیلی بد بود ارتباطش. بعضی وقتا مثلا از دست مامانه عصبانی میشد، حتی مامانه رو کتک میزد. ولی با این حال مامانه همیشه حمایتش میکرد. فقط هم بابای خود جسیکا نبود، همه فک و فامیلا دوست داشتن. هر موقع که جسیکا اذیتشون میکرد یا میزدشون، میرفتن به ریتا مادر جسیکا اعتراض میکردن، نه که بگم میومد بهشون گفت که نه حق ندارید به دختر من اینجوری بگید، نه اینجوری نمیکرد، ولی هم مثلا بهشون میگفت که خب من معذرت میخوام، ولی دیگه چی کار میتونم بکنم، دختر من همینه دیگه، به خاطر مشکلی که داره کارش دست خودش نیست. یعنی اینطور نبود که به این فکر بکنه که نه یه جای کار میلنگه، باید به دخترم کمک بکنم. دیگه خلاصه بابا نتونست تحمل بکنه و از مامان جدا شد و دیگه الان مامانه مونده بود و جسیکا. و خب حداقل وقتی که بابا بود، به خاطر اینکه نمیگم یه برشی داشت، ولی بعضی وقتا با جسیکا دعوا میکرد، جسیکا یکم قابل کنترل تر بود. ولی الان که دیگه بابا رفته بود، جسیکا داشت بزرگترم میشد، اون IEDش هم روز به روز داشت بدتر میشد، همون خشم و نفرتی که توی وجودش بود هی داشت بزرگتر و بزرگتر میشد. انقدر جسیکا خشن شده بود، انقدر پرخاشگر شده بود که ریتا از پسش بر نمیومد. یه بار میره به یه خانمی که بهشون میگن میدیم، که ادعا میکنن مثلا ما میتونیم جن و نمیدونم ارواح خبیثه و اینا رو از وجود یه آدم در بیاریم، میره $25,000 $25,000 پول میده، میگه که بیا مثلا جن رو از وجود جسیکا در بیار، چون معتقد بوده که مثلا دختر من مشکلی نداره، اگه الان انقدر شدید شده اینجوری نیست که بیماری شدید شده باشه، علتش اینه که خب جن رفته توی وجودش. بعد اون خانم میاد مثلا مراسم و اینا رو انجام میده، میگه آره مثلا من کارم انجام دادم دیگه، مثلا دخترت به مرور خوب میشه، بهتر میشه. ولی خب اصلا جنی در کار نبود که اوضاع بخواد بهتر بشه. خلاصه ریتا واسه این که دیگه جسیکا کمتر بقیه رو اذیت کنه، کمتر آبروریزی بکنه، نمیذاشت از خونه بره بیرون، تا جایی که میتونست سعی میکرد که توی خونه نگرش داره و سرشو مثلا با همون فیلم‌ها گرم کنه، همون فیلم‌های کشتار با اره برقی. بعد به خاطر اینکه جسیکا دیگه خونه نشین شده بود، نمیتونست از خونه بره بیرون، نمیتونست بره مثلا با دخترها و با زنا تو خیابون دعوا بکنه، با خودش فکر کرد که خب چیکار کنم، یه تفریح باید واسه خودش پیدا میکرد دیگه، تا کی میتونست بشینه فیلم نگاه کنه. از طرفی خب به خاطر اینکه بزرگتر شده بود، بهتون گفتم علاقه خیلی زیادی به جنس مخالف داشت، خیلی نیاز خیلی شدیدی توی وجودش حس می‌کرد، دوست داشت با مردا و پسرها حرف بزنه. بعد اینطور بود که وقتی صدای یه مردو میشنید، مثلا حتی اگر زنگ میزد یه جا پیتزا مثلا سفارش بده، اون کسی که تلفن رو جواب میداد آقا بود، اصلا جسیکا هیجان زده میشد، انقدر ذوق میکرد که انگار مثلا چه اتفاقی افتاده. خلاصه سرگرمی جسیکا این بود که زنگ میزد اینور اونور، مزاحمی زنگ میزد، یه سری شماره‌های اتفاقی هم میگرفت، یعنی شماره‌های خاصی رو نمیگرفت چیزی که مثلا بره از تو دفتر تلفن برداره، نه. البته شماره‌هایی که جسیکا میگرفت خیلی هم تصادفی نبودن. همونطور که اول ویدیو بهتون گفتم، جسیکا وقتی که میخواست با بقیه ارتباط برقرار کنه، وقتی که میخواست منظورش رو برسونه، از یه روش‌های خاصی استفاده میکرد. واسه شماره تلفنایی هم که پای تلفن نشست میگرفتم، یه الگویی واسه خودش طراحی کرده بود. کلا مثل که تو اون مرکزی که رفته بود حالا بهشون یاد داده بودن، رنگا و شماره ها رو با هم دیگه جسیکا یاد گرفته بود. که مثلا به فرض مثال اگه یک نفر میگفت عدد 4،
یهو مثلا جلوی نظر جسیکا رنگ مثلا سبز می اومد. بعد مثلا هر بار 4 میشنید رنگ سبز رو میدید، یا برعکس هر موقع رنگ سبز رو میدید یاد مثلا عدد 4 میافتاد، یا مثلا عدد 5 واسش زرد بود. مثلا اینا پشت سر هم چقدر الان خوشگلن. بعد به همون ترتیب شماره هاشون رو میگرفت و آره یه نفر جواب میداد و جسیکا شروع میکرد به صحبت کردن. جسیکا یه روز به یه شماره بیشتر از 100 بار زنگ میزنه، فقط به خاطر اینکه از رنگایی که مرتبط بودن به اون اعداد خیلی اون روز خوشش اومده بود، فقط به همین دلیل. اوایل سال 2018 جسیکا شماره اتفاقی میگیره. از قضا اون شماره یه کارخونه بسته‌بندی گوشت بوده. جسیکا اول زنگ میزنه، یکی از کارمندا جواب میده. بعد اون کارمند مثلا خانم بوده، بهش میگه که من نمیخوام با تو صحبت کنم، گوشو بده مثلا به یکی از همکارات که آقاه. با خانم مثلا تلفن رو قطع میکنه. جسیکا دوباره زنگ میزنه، انقدر زنگ میزنه تا بالاخره رئیس کارخونه تلفن رو جواب میده. رئیس کارخونه اسمش آقای متیو لیفیلد بود. متیو قبول نمیکنه با جسیکا هم کلام بشه. بهش میگه که مثلا دختر جون انقدر مزاحم نشو، تو داری تمام تلفن‌های ما رو اشغال میکنی. بعدم گوشی روش قطع میکنه. ولی جسیکا ولکن نبوده. چندین بار، شاید چند صد بار زنگ میزنه، با تک تک کارمندا صحبت میکنه، ازشون میخواد که بعد فقط هم با آقایون صحبت میکرده. یعنی مثلا اگر که یه اپراتور زن جواب میداد گوشی رو قطع میکرده، فقط با آقایون صحبت میکرده. بهشون میگفت که تو خدا برید رئیستون رو راضی بکنید که با من صحبت بکنه. خلاصه وقتی که دید این کارا جواب نمیده، رفت از توی این دفتر تلفن هستن، دیدین یه دفتر تلفن بزرگی ان زردن که همه شماره‌ها تقریبا توشونه، میره میگرده از توی اون دفتر تلفن‌ها شماره خونه متیو، شماره زنش و اینا رو پیدا میکنه. زنگ میزنه خونه این متیو، زن متیو تلفن رو جواب میده. جسیکا بهش میگه که من با شوهرت کار دارم. خانم هم بهش میگه که مزاحمت داری ایجاد میکنی و اینا، گوشی رو قطع میکنه. بعد جسیکا دوباره زنگ میزنه، این بار خواهرزن متیو جواب میده. خلاصه با خواهرزن هم همون اتفاق میفته و خواهرزن هم گوشی رو قطع میکنه. جسیکا پشت بندش چندین بار باز زنگ میزنه، هم زنه رو تهدید میکنه هم خواهرزنه رو. بعد آخر سر به زن متیو میگه که ببین میام یه روز خونتون با اره برقی سرتو میبرم، بعد سرتو میندازم توی توالت، بعدم سیفونو میکشم. که خب همینجا میشه خیلی راحت متوجه شد که اون فیلم‌ها چه تأثیری روی روح و روان جسیکا گذاشته بوده. اینکه مثلا مکانیزم دفاعی هر آدم اینه که خب اگر بخوام حالا یکی رو بگیرم میزنمش، یا با چاقو میزنمش، یا تیر میزنم بهش. ولی جسیکا از المان مخصوص اره برقی که مختص همون فیلم کشتار با اره برقیه استفاده کرده بود واسه تهدید کردن زن متیو شماره ریتا رو گیر میاره و بهش زنگ میزنه. بهش میگه که دخترت واسه من زندگی نذاشته، زنم رو تهدید میکنه، زنگ میزنه کارخونه. ریتا هم بهش میگه که من واقعا ازت معذرت میخوام. بعد براش توضیح میده، میگه که آره دختر من شرایطش اینجوریه و خلاصه متیو هم دیگه بیخیال میشه چون میخواسته ازشون شکایت بکنه، ولی موقعی که میفهمه که جسیکا مریضه دیگه بیخیال میشه و شکایت نمیکنه ازشون. جسیکا همچنان خانوما رو توی جای مختلف هدف میگرفت. مثلا اگر میرفتن توی مطب یه دکتر همینجوری یهو گیر میداد به یکی، یا مثلا اگه میدید یه نفر زل زده بهش، یا همونطوری که بهتون گفتم یه نفر از کنارش رد میشد مثلا شونهش بهش میخورد، فقط هم با خانوما همیشه درگیر میشد. تا اینکه توی مطب یه دکتری یه خانومی رو گرفت، انقدر کتک زد، موهاشو کشید، گازش گرفت که موقعی که دیگه زنگ زدن مأمور اومد، از اون موقع به بعد ورود جسیکا به خیلی از مکان‌ها، از جمله خیلی از فروشگاه‌ها، خیلی از مطب‌های دکترها، کلاً ورود جسیکا ممنوع شد. ریتا دیگه خیلی درمونده شده بود. جسیکا رو برد توی یه مرکز درمانی، اونجا یه چند روزی جسیکا رو بستریش کرد. اونجا پزشکا تشخیص دادن که در کنار همه این چیزایی که من بهتون گفتم، جسیکا به اختلال 2 قطبی هم مبتلاه. جسیکا فقط 9 روز اونجا بستری بود. بهش دارو دادن، ازش مراقبت کردن. بعد از 9 روز به این نتیجه رسیدن که جسیکا اونقدر آدم خطرناکی نیست، نمیتونه واسه بقیه تهدیدی محسوب بشه. بخاطر همینم یه سری دارو واسش تجویز کردن و بعدم مرخصش کردن. ولی خب به این شرط جسیکا رو مرخصش کردن که مرتب به روانپزشکش مراجعه کنه و داروهاشو مصرف کنه، جلساتش رو مرتب بره. از یه جایی به بعدم همون اواخر سال 2018 جسیکا دیگه تصمیم گرفت که نه پیش دکترش بره نه داروهاشو مصرف بکنه. البته از حق نگذریم، مراجعات جسیکا به روانپزشکش نه تنها تاثیر مثبتی نداشت، بلکه روز به روز حالش رو داشت بدتر میکرد.
که خب دلیل اینکه روند درمان و بهبود جسیکا انقدر کند پیش میرفت به خاطر این بود که تصورشو بکنید اختلال دو قطبی، اوتیسم، IED، معلولیت ذهنی، همه اینا دست به دست هم داده بودن. یعنی مثلا اگر می اومدی امروز روی اختلال دو قطبیش کار بکنی، یهو مثلا اوتیسمش میزد بیرون، نمیشد همه رو با هم دیگه درمان کرد. اگر هم میخواستن کلن حالش رو خوب بکنن، با چند جلسه پیش روانپزشک رفتن که نمیشد کاری رو از پیش برد، باید اساسی بستریش میکردن، ولی خب این کارو نکردن. خواهر جسیکا، کریستی، دیگه خیلی وقت بود ازدواج کرده بود و از خونه رفته بود. 20 جولای 2019 جسیکا و مادرش رفتن خونه کریستی. کریستی الان دیگه بچه دار شده بود، یه پسر داشت. اونجا جسیکا و ریتا با هم دیگه دعواشون شد. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه مادره، یعنی ریتا، به نوه خودش توجه کرده بود. خب همیشه ریتا پشت جسیکا بود. همیشه هر بار جسیکا خرابکاری میکرد، بقیه رو اذیت میکرد، ریتا همیشه حمایتش کرده بود. برای همین الان واقعا انگار اعصابش خورد شده بود از اینکه میدید یک انسان دیگه توی این دنیا هست که ریتا شاید به اندازه جسیکا یا حتی بیشتر دوستش داره و بهش اهمیت میده. برای همین جسیکا اون روز خیلی عصبانی شده بود. از همون لحظه قرقراشو شروع کرد. همینطور قر میزد. هی به ریتا میگفت که تو حق نداشتی فلان کارو واسش انجام بدی. تو حق نداشتی که بهش محبت بکنی. ریتا خب خیلی آروم واسش همه چی رو توضیح میداد. بهش میگفت که خب تو عزیزی واسم، اونم مثلا واسم عزیزه، اون بچه خواهر تو. سعی میکرد واسش توضیح بده. ولی من همون اول بهتون گفتم جسیکا و خیلی از افرادی که مثل جسیکا هستن درک درستی از عواطف و از احساسات دور و بریاشون ندارن. یعنی مادره اگر تا 100 سال هم واسش توضیح میداد که خب تو جای خودت عزیز هستی، نوام هم جای خودش، اون اینو درک نمیکرد. خلاصه جسیکا اینقدر اذیت کرد که ریتا بهش گفت بیا اصلا با هم دیگه بریم خرید. بعد دوتایی پیاده راه افتادن سمت مرکز خریدی که نزدیکای خونه کریستی بود. ولی توی مسیر هم همچنان جسیکا داشت غر میزد. به ریتا میگفت که تو حق نداشتی بهش توجه بکنی. بعد یه آقای همون موقع کنارشون رد میشه، خیلی اتفاقی نگاش میفته به ریتا و جسیکا. بعد جسیکا یهو داد میزنه سر ریتا، میگه که تو جلوی این مرد منو تحقیر کردی. مثلا اون لحظه داشتن صحبت میکردن، مثلا ریتا داشته بهش میگفته بس کن، اینقدر مثلا موضوع رو کشش نده. بعد جسیکا بهش میگه که چرا جلوی اون مرد غریبه اینجوری به من گفتی؟ تو مثلا منو جلوی اون تحقیر کردی. بعد دیگه الان قضیه توجه ریتا به نوش دیگه فراموش شد. جسیکا الان گیر داد به این که تو همیشه جلوی غریبه ها منو کوچیک میکنی. خلاصه خریدشون کردن و برگشتن دوباره خونه کریستی. یکی از همسایه های کریستی یادشه که اون روز ریتا و جسیکا رو دیده بود، داشتن میرفتن خونه کریستی. ریتا همینطور داشت جسیکا رو آرومش میکرد با صدای خیلی کم. جسیکا داشت جیغ میزد، بعد دستاشو مشت کرده بود جلوی مامانش، همینجور داشت دستاشو اینطوری میکرد انگار که هر لحظه دلش میخواست مامانش رو بزنه. موقعی که دوباره برگشتن خونه کریستی قرار بود بره یه جایی، مجبور بود که بچه‌شو بذاره پیش ریتا و جسیکا. ریتا و جسیکا می‌خواستن برگردن خونه. ریتا به کریستی گفتش که ما بچه رو میبریم با خودمون. اسم اون بچه جای ذکر نشده، من اسم بچه رو نمیدونم، برای همین بچه صداش میکنم. ریتا به دخترش گفتش که ما بچه رو با خودمون میبریم خونه، بعد مثلا فردا بیا دنبالش. 3 تا راه افتادن سمت خونه. موقعی که رسیدن خونه دیگه جسیکا قرقر نمی‌کرد، ساکت شده بود. رفت تو اتاقش، دوباره نشست فیلم نگاه کردن. ولی بعد مثلا یه 5 دقیقه 10 دقیقه اومد بیرون، به مامانش گفت که خیلی حالم بده، معده‌م درد میکنه. ریتا زنگ زد به یه دکتر پشت تلفن خب علائم جسیکا رو میپرسید که مثلا الان چطوریه حالش و اینا. بعد به ریتا گفتش که خب کاری از دست من بر نمیاد، باید دخترتو برداری ببرین بیمارستان. ریتا گوشو قطع کرد، به جسیکا گفتش که خب آماده شو بریم بیمارستان ببینیم چته، بریم معدت چه شده و اینا. ولی جسیکا قبول نمیکرد. وقتی که ریتا دید جسیکا قبول نمیکنه، رفت تلفن رو برداشت که زنگ بزنه مثلا یه آمبولانس خبر کنه که بیان مثلا جسیکا رو ببرن بیمارستان. که اون لحظه جسیکا انقدر عصبانی شد، اومد تلفن رو از دست ریتا کشید، شروع کرد داد و فریاد کردن. یه ساعت گذشت تا دوباره جسیکا برگشت پیش مادرش و دوباره گفت که حالم خیلی بده. ولی این بار بحث معده و روده و این چیزا نبود. جسیکا به ریتا گفت که از نظر روحی حالم خیلی بده، لطفاً زنگ بزن به روانشناسم. ریتا رفت تلفن رو برداشت و با روانشناس جسیکا تماس گرفت. روانشناسش همون موقع اومد توی خونه تا جسیکا رو معاینش بکنه.
ولی 5 دقیقه نشده بود که روانشناسه مثل قرقی از توی اتاق پرید بیرون و دوید سمت خیابون. جسیکا هم دنبالش. روانشناسه رفت در ماشینش رو وا کنه که از اونجا فرار کنه که جسیکا پشت سرش هم میگفت وایسا کجا میری. روانشناسه پرید تو ماشینش رو از اونجا فرار کرد که واقعا من نمیدونم چه اتفاقی اونجا افتاده، اصلا جایی هم ذکر نشده، ولی حدس من اینه که از اونجایی که روانشناس آقا بوده، چون روانشناس از اختلالات روی روانی بیمارش ترسی نداره. جسیکا هم خب چاقو نداشته بوده بزندش. نمیدونم، احساس میکنم شاید جسیکا مثلا بهش گیر داده بوده، میخواسته مثلا باش هم کلام بشه یا کار دیگه ای باش انجام بده. واقعا من نمیدونم، فکرم نمیکنم هیچ وقت بفهمیم که توی اون اتاق چه اتفاقی افتاده، ولی روانشناسه خیلی ترسیده بود. ساعت 9:18 شب جسیکا احساس کرد که خیلی گشنه شده. تلفن برداشت، شماره پیتزا فروشی رو گرفت که سفارش پیتزا بده. ولی خب اون کسی که جواب داد تلفن و منشی پیتزا فروشی یه آقا بود. واسه همین جسیکا کلا یادش رفت که زنگ زده بوده پیتزا سفارش بده. شروع کرد با پسر صحبت کردن، میخواست که با پسر هم کلام بشه، چطوری، چه خبر رو، نمیدونم، آره من دوست دارم با تو ازدواج کنم و من دوست دارم با تو دوست بشم، و که پسر تلفن رو قطع کرد. به محض اینکه پسر تلفن رو میذاره، یعنی یه 2-3 دقیقه‌ای نشده بوده هنوز، جسیکا دوباره تماس میگیره. دوباره خب همون آقا پسر جواب میده. باز دوباره قطع میکنه گوشی رو. دیگه دفعه سوم به جسیکا میگه که خانم شما داری برای من مزاحمت ایجاد میکنی، اگه تلفن رو قطع نکنی زنگ میزنم به پلیس. بعدم پسره برای بار سوم بعد از اینکه جسیکا رو تهدید کرد تلفن رو قطع کرد. باعث شد جسیکا خیلی عصبانی بشه. جسیکا کارت میزدی خونش در نمیومد. یعنی از همون روز بخوای در نظر بگیری اینکه مامانش به نوش توجه کرده بود، اینکه جسیکا حس کرده بود اون لحظه که مامان جلوی یه غریبه، جلوی یه رهگذر تحقیرش کرده یا معده دردش که نمیدونم واقعا راست بوده یا نه. بعدش هم روانشناسش که اونجوری فرار کرده بود، کلکل کردنش با مادرش. بعدم الان این پسر پیتزا فروشه اینطوری ردش کرده بود. دیگه تمام اون IED که بهتون گفتم، اون اکسپلوسیو، اون چیزی که منفجر شونده بود توی وجود جسیکا، دیگه کم کم داشت منفجر میشد. طبق معمولا خب کیسه بوکسش مادرش بود. رفت سراغ مادرش رو شروع کرد جیغ زدن. ریتا دیگه واقعا از دستش خسته شده بود. اون روز خیلی خیلی سعی کرده بود آرومش بکنه. سر هر چیز کوچیکی تا الان توی تمام این سالا سعی کرده بود دخترش آروم بکنه، ولی دیگه اون شب کار به استخونش رسید. ریتا انقدر عصبانی شده بود که دیگه بعد از این همه سال واسه اولین بار جلوی دخترش وایساد. سرش داد زد، بهش گفت که ببین همین الان میرم زنگ میزنم به 30 یا آمبولانس بیاد برات گردونن مرکز مراقبتی. شماره فوریت‌های اضطراری توی استرالیا 30. جسیکا اون لحظه داد زد سر مادرش، بهش گفت که تو غلط می‌کنی، من بهت اجازه نمیدم همچین کاری کنی. اولش با هم دیگه گلاویز شدن. جسیکا فقط می‌خواست تلفن رو از دست مادرش بکشه، ولی بعد دیگه دعوا شدیدتر شد. توی عکس‌ها دیدید که جسیکا جثه خیلی درشتی داره، ولی ریتا زن ریزه‌میزه‌ای بود. جسیکا ریتا رو پرتش کرد روی زمین، جوری که دیگه ریتا نمیتونست از جاش بلند بشه. جسیکا ریتا رو از موهاش گرفت و کشون بردش توی آشپزخونه. ساعت 11 شب یه تماس با 30 گرفته شد. مکالمه جسیکا با 30 خیلی طولانیه، شاید 5 دقیقه، نمیدونم شاید 10 دقیقه، نمیدونم چقدره، ولی ممکنه بعضیاتون مثلا دارید حین کار ویدیو رو مثلا گوش میدید و اینا، امکان اینو ندارید روی صفحه رو نگاه کنید. این تیکر رو رد بکنید، اون چند دقیقه‌ای که مکالمه 30 من خلاصه مکالمه رو واسهتون توضیح میدم. Lady, can you hear me? Yes, I can. Your name's Jessica? My fingers are broken. She grabbed me by the hair and dragged me from my room all the way to the kitchen, and she got a knife and she tried to stab me with it, and I grabbed the knife off her because I thought she was going to stab me, so I stabbed her back, and I was so heated up with anger, I just kept stabbing her, and I took off her head, and I had my mum's head in my hand. I know this sounds insane, but I was taking it for evidence to show the neighbour. In the struggle, in the frustration, I didn't know what I was doing. I cut her head off. I chopped her head off with a knife. Okay, what's your date of birth? October 12, 1993. Over here. قضیه از این قراره که جسیکا رفت در خونه همسایه در حالی که دستاش پر از خون بوده. به همسایه‌اش گفته که میشه واسم زنگ بزنی به 30. همسایه‌اش هم خب خیلی ترسیده بود وقتی جسیکا رو توی اون وضعیت میبینه. واسش زنگ میزنه، بعد
کلا مکالمه اپراتور و همسایه و جسیکاست. یعنی اپراتور هی به همسایه میگفته خب اینجوری بهش بگو اونجوری بهش بگو، کلا یه مکالمه 3 نفر است. ولی چکیده حرفای مهم جسیکا با اپراتور اینه که به اپراتور میگه که مادر از دستم خسته شده بود، منو از موهام گرفت کشید توی آشپزخونه، سعی کرد بهم چاقو بزنه، من چاقو رو ازش گرفتم، چندین بار بهش چاقو زدم، خب به خاطر اینکه اون میخواست منو بزنه من به جاش زدمش دیگه، یعنی از خودم دفاع کردم و در آخر هم سرشو کندم. دقت کنید که فعل بریدن و فعل کندن 2 تا فعل مختلفه و فعلی که جسیکا برای بریدن سر مادرش استفاده میکنه فعل کندن، انگار مثلا کله رو کنده، از جا جداش کرده. بعد سرشو گرفتم توی دستم، از خونه زدم بیرون. میدونم خیلی عجیبه ولی خب به عنوان مدرک بردمش که به همسایه‌مون نشون بدم که واسم زنگ بزنه 3-0 بدون من بیگناهم. تو درگیری چون خیلی عصبانی بودم با چاقو کلهشو کندم. از 7 تا چاقوی مختلف استفاده کردم. یه چاقو میشکست، یکی دیگه برمی‌داشتم. یه چاقو میشکست، یکی دیگه برمی‌داشتم. وقتی پلیس رسید اونجا، جسیکا با یه لباس گلگلی که غرق در خون مادرش بود رسیده بود اونجا. بعد اشاره کرد به یه گوشه خیابون و به پلیسا گفت که سر مامان روی بوتانای اون برای خیابونه. آیا پزشکا میتونن سرشو بدوزن؟ جسیکا چندین بار این جمله و جمله‌های مشابهش رو تکرار کرد. میگفت که اگه کسی سر نداشته باشه میتونه زندگی بکنه، میتونه زنده بمونه. کاری نمیتونید بکنید؟ مرده؟ آخه من شنیدم پزشکا میتونن معجزه بکنن. پزشکا میتونن سر مامانمو بدوزن به بدنش؟ نمیتونن زندش بکنن؟ در آخرم جسیکا رو بردن اداره پلیس. صحنه قتل ریتا ترسناکترین صحنه‌ای بود که تا حالا پلیسا به عمرشون دیده بودن. میدونم داریم توی هر پرونده این جمله رو تکرار میکنیم که این جرم بدترین جرمی بود که پلیس به خودش دیده بود، ولی واقعا میگم بچه‌ها صحنه جرم کشته شدن ریتا خیلی وحشتناکه. اگه طاقت شنیدنش رو ندارید میتونید یکم رد کنید بره جلو، ولی خب فکر کنم اگر که جزئیاتش رو از دست بدید ندونید و متوجه نشید که جسیکا چه بلایی سر مادرش برده. کل آشپزخونه غرق در خون ریتا بود، انگار که یه فرش قرمز مثلا توی آشپزخونه پهن کرده بودی. حالا جزئیاتش رو واسهتون میگم، ولی قبل از اینکه جزئیاتش رو بگم مطمئنم واسه خیلیاتون این سوال پیش اومده که مگه نوه ریتا اونجا نبود؟ پس چه اتفاقی واسه نوه‌ش افتاد؟ نوه 4 ساله ریتا رو توی خونه پیدا کردن که قایم شده بود. حالش هم خیلی بد بود. بچه رو انتقالش دادن به بیمارستان. از نظر جسمی یه سری زخم سطحی فقط داشت. اتفاق خاصی واسه بچه نیفتاده بود. ولی همش به این فکر میکنم آیا از نظر روحی هم شرایط واسه اون بچه 4 ساله همینجوری بود؟ جسیکا داستان رو از همون جایی که ما داستان رو ول کردیم واسه پلیس تعریف کرد. گفتش که مامانم ازم خسته شده بود. میخواست بره تلفن رو برداره زنگ بزنه به 3-0 که بیان منو برگردونن مرکز مراقبتی. ولی من اونجا رو دوست نداشتم. من دلم نمیخواست برگردم اونجا. من اولش فقط سمت مامانم حمله کردم بخاطر اینکه میخواستم تلفن ازش بگیرم که زنگ نزنه بیان منو ببرن. ولی همون لحظه مامانم خیلی عصبانی شد. مامانم همینطور سر من داد میزد، جیغ میزد، میگفت که دیگه از دستت خسته شدم. دیگه دلم نمیخواد اینجا باشی. بعدم منو از موهام گرفت و بردم توی آشپزخونه. یه چاقو برداشت، میخواست بهم حمله کنه که خب من به خاطر اینکه از خودم دفاع کنم چاقو رو از دستش گرفتم و بهش حمله کردم و چند بار بهش چاقو زدم. بعد مامان افتاد روی زمین، چند ضربه چاقوی دیگه بهش زدم تا اینکه چاقو شکست. بعد این استندای چاقو رو دیدید دیگه توی آشپزخونه ها هست که توشون 6-7 تا چاقوه. جسیکا هم هی میرفته از توی اون استنده هی هر بار یه چاقو رو برمی‌داشته، هی میرفته به مامان ضربه میزده، هر بار چاقو میشکسته. جسیکا در ادامه میگه که از چند تا چاقوی مختلف استفاده کردم تا بالاخره تونستم کله‌شو بکنم. وقتی داشتم مامانو با چاقو میزدم همه جا رنگ قرمز میدیدم، مثل فیلم کشتار با اره برقی، مثل فیلم اره، مثل فیلم جیپرز کریپرز. که اینجا بریده شدن سر ریتا توسط جسیکا رو میتونیم دوباره ربطش بدیم به همون فیلم کشتار با اره برقی. نه که بخوام بگم تأثیر اون فیلم بوده که کلن جنایت این پرونده شکل گرفته. میخوام بگم که اتفاقایی که اونجا افتاده بود توی اون صحنه جرم، کاری که جسیکا کرده بود انگار که با توجه به چیزی که توی اون فیلم ها دیده بود این کار رو انجام داده بود.
یه چیزی که پلیسا همون اول تا جسیکا رو دیدن متوجه شدن اینه که خب جسیکا اختلالات روحی روانی شدیدی داره. توی این موضوع شکی نبود، ولی در کنار این یه چیز دیگه که واقعا واسه همشون عجیب بود این بود که با اینکه جسیکا از نظر روحی بیمار بود ولی خیلی خوب صحبت میکرد. اگر که مکالمه 3-0 رو گوش داده باشید، حالا چه انگلیسیتون خوب باشه چه نباشه، دقت بکنید جسیکا خیلی خوب صحبت میکنه، توپق نمیزنه، یعنی کلمه ها رو خوب به کار میبره. خیلی از کسایی که به اوتیسم مبتلا هستن تماس چشمی معمولاً برقرار نمیکنن، ولی جسیکا ظلمی زد توی چشم افسرهای پلیس و داستان واسهشون تعریف میکرد. بعد از اینکه چند تا روانشناس جسیکا رو معاینه کردن، خب متوجه شدن که 100% تمام چیزایی که من بهتون گفتم رو داره، تمام این اختلالات رو داره، ولی خب توهم نداره. یعنی اینجوری نیست که بگی مثلا کسایی هست که اسکیزوفرنی داره، مثلا خیلی موارد بوده طرف واقعا توی پارانویا بوده، توی اسکیزوفرنی بوده، توهم داشته، یه کاری رو انجام داده. ولی در رابطه با جسیکا اینطور نبود. جسیکا اصلا لحظه قتل مادرش توهم نداشته، با اینکه خیلی خیلی حال روحی بدی داشته، ولی همه چیز رو همونطوری که اتفاق میفته داشته میدیده. جسیکا بیشتر از 100 ضربه چاقو به مادرش زده بود. بعضی از ضربات چاقو حتی از کره چشم ریتا رد شده بودن و وارد مغزش شده بودن. موقعی که پلیسا رسیدن سر صحنه جرم و جسد بدون سر ریتا رو کف آشپزخونه پیدا کردن، وقتی که خب داشتن عکس میگرفتن، وقتی که داشتن نمونه میگرفتن، داشتن صحنه رو بررسی میکردن، متوجه یه سری چیزا شدن. یه چیزایی اطراف جسد ریتا افتاده بود. یه زبون انسان، 2 کره چشم و یک بینی. جسیکا حین درگیری با مادرش گوشواره‌هاش رو هم حتی به زور گرفته بود، دسته گوشش کشیده بود. اینقدر مثلا اون لحظه عصبانی بوده، میخواسته به مادرش درد وارد بکنه که گوشواره‌ها رو که حلقه‌ای بودن اینطوری دستشو کرده بوده تو حلقه‌ها گرفته بوده، کشیده بوده، گوشواره‌ها رو کنده بوده. کره‌های چشم مادرش رو هم خودش با دستاش فشار داده بوده و از کاسه در آورده بوده. بینی و زبون مادرش رو هم خودش بریده بوده. توی بقیه اتاقا و توی راهروهای خونه تیکه‌هایی از گوشت انسان، پوست انسان، رد پاهای خونی و استفراغ پیدا کردن. یه مجسمه کروکودیل هم پیدا کردن که مجسمه سر نداشت. حالا اینکه کی سر این مجسمه از تنش جدا شده رو هیچ کس نمیدونه، ولی من احساس میکنم که خب احساس که نه، واقعا منطقیه دیگه، این معلومه مال قبل بوده که سر این مجسمه 100% توسط جسیکا جدا شده بوده. یعنی این کندن سر برای جسیکا انگار که یه چیزی توی ذهنش بوده که بالاخره باید یه روز انجامش میداده. اگه تماس جسیکا با همسر متیو رو یادتون بیاد، بهش گفته بوده سرتو با اره برقی جدا میکنم و توی توالت میندازم، بیشتر پی میبریم به این موضوع. حالا جسیکا کلن چطوری سر مادرش از تنش جدا کرده بوده؟ خب تو حالت عادی یه نفر میاد انقدر چاقو میزنه، انقدر مثلا به گردن و به نمیدونم ستون فقرات و این ور و اون ور و اینا انقدر میبره تا سر مثلا جدا بشه، ولی جسیکا این کارو نکرده بوده. جسیکا یک عالمه چاقو به سر و گردن مادرش زده بوده. بعد که دیگه سر یکم شل شده بوده، با هر 2 دستش سر رو گرفته بوده، مثل بخوام شاید کار درستی نباشه ولی بیشتر متوجه بشید، میخوام متوجه چیزی بشید که اون لحظه توی ذهن جسیکا بوده. مثلا سر عروسک سر رو چرخونده بوده، بعد سر رو از تن جدا کرده، بعدم از موها سر مادرش رو از مو گرفته بوده، برده بوده توی محل، همونطور توی خیابونا راه افتاده بوده، همونجوری رفته در خونه همسایه، گفته واسم زنگ بزن به 3-0. بعد موقعی که همسایه‌اش زبونش اصلا از ترس بند اومده بوده، جسیکا سر مادرش رو پرت میکنه. حالا چرا سر مادر رو پرت میکنه؟ نه به خاطر اینکه همسایه‌اش ترسیده، به خاطر اینکه اون لحظه سر مامانش که تو دستش بود سنگینی میکرده، جسیکا میخواسته موبایلش رو در بیاره، سر مامانش سنگینی میکرده، سر رو پرت میکنه که بتونه موبایلش رو از توی جیبش در بیاره. جزئیات زیادی از اتاق بازجویی جسیکا واسهتون ندارم، چون جسیکا یه آدم نرمال نبود که بخوام حالا تیکه هایی ازش بسازم، اصلا فیلمی نیست ازش. اصلا من بعید میدونم با
اشخاصی مثل جسیکا بشه خیلی حالا توی اتاق بازجویی سر و کله زد، چون به هر حال تکلیفشون مشخصه. ولی یه چیزی که دقت کردم بهش اینه که تو خیلی پرونده ها اینو دیدیم، مثلا یارو یکی رو کشته، بعد میگه که میاد با کلاش میان میگن که مثلا موکل من مثلا دیوونه است، موکل من مشکل داره، موکل من از نظر روحی حالش دست خودش نبوده اون لحظه. بعد مثلا نه، این نبوده، واقعا طرف در کمال سلامت عقلی اومده اون قتل رو انجام داده. بعد دقت کردید دیگه، چه شماها چه من هر بار به آدمای این مدلی، به پست آدمای این مدلی میخوریم میخندیم، میگیم نگاه باز داره مثلا اینجوری میکنه. ولی در رابطه با جسیکا حقیقتا نه حتی درست آدم بخنده، نه حتی درسته بگیم که خب داره مثلا آدم توجیه میکنه. نه، جسیکا شاید بتونم بگم اولین موردیه توی پرونده های کانال که واقعا لحظه‌ای که داشته مادرش رو میکشته اصلا سلامت عقلی نداشته. وکیلش هم توی دادگاه همین ادعا رو مطرح میکنه، با پرونده های پزشکی که توی دستش بوده ثابت میکنه که خب موکلش از نظر روحی واقعا از همون زمان بچگی مشکل داشته، که خب این مورد قبول میشه توسط دادگاه. ولی خب ما یه سری شاهد هم داریم که باید دربارشون صحبت بکنیم. حتی متیو با همسرش و خواهرزنش هم توی دادگاه حاضر شدن. خیلی از دوستا، آشناها، خواهر خود جسیکا، پدرش، خیلی ها توی دادگاه حاضر شده بودن و همه علیه جسیکا شهادت دادن. زن متیو تعریف کرد که آره جسیکا همون شکلی که مادرش رو به قتل رسونده منو تهدید کرده بود که آره سرمو میبره و مثلا حالا سرمو میندازه دور. یعنی جسیکا زمینه این اتفاق رو داشته و بهش فکر میکرده. میشه تقریبا میتونیم بگیم قتل درجه 1، انگار برای یه کاری برنامه ریزی کرده. منتها توی کیس جسیکا نمیشه این موضوع رو مطرح کرد به خاطر همون وضعیت سلامت عقلی جسیکا. خیلی از فک و فامیلا و دوست آشناها هم اومدن توی دادگاه گفتن که آره جسیکا بارها ماها رو تهدید کرده بوده. خیلی از افرادی که مزاحم تلفنی شده بوده جسیکا واسهشون، اونا اومده بودن گفتن که جسیکا بارها ما رو تهدید کرده که سرمون رو میبره. این جدا کردن سر توسط خیلی ها مطرح میشه توی دادگاه. آقای متیو لیفیلد، همون رئیس کارخونه گوشت، توی دادگاه حاضر شده بود. بعد گفتش که من با ریتا صحبت کردم، ریتا واسه من توضیح داد که دخترش بیماره و مشکل داره. منم دیگه تصمیم گرفتم ازشون شکایت نکنم، دلم هم سوخت واسه دخترش. یه مدتی هم گذشت من ازشون خبری نداشتم، ولی جسیکا به خاطر اینکه دیگه من شده بوده از تماس گرفتن با متیو، رفته بوده توی فیسبوک متیو و زنش و فک فامیلاش رو پیدا کرده بود. اونجا مثلا متیو و خانواده‌اش رو تعقیب میکرده، استاکشون میکرده، برشون پیغامای تهدیدآمیز میذاشته. یا رفته بوده مثلا فکر کنید رئیس یه کمپانی فیسبوکش خب توی دوستاش کارمنداش هم هستن دیگه، رفته بود تمام کارمندای کارخونه رو اد کرده بود، به همشون پیام داده بود که تو رو خدای کاری کنید متیو با من صحبت بکنه. خلاصه تمام این افراد علیه جسیکا شهادت دادن. حتی خود کریستی خواهر جسیکا هم علیهش شهادت داد. کریستی اضافه کرد که خواهرش در کنار تمام این اختلالات روحی روانی ADD و خانش پریشی هم داره. و در آخر هم اینو گفتش که من اینو قبول دارم که خواهرم شدیداً بیماره و باید بهتر بهش رسیدگی میشد، مادرم باید میبردش درمانش میکرد، ولی من تا آخر عمرم جسیکا رو نمیبخشمش. جسیکا آدم خیلی خودخواهیه، همیشه مادرمون رو مجبور میکرد که الکی واسه هر چیزی ازش مثلا عذرخواهی بکنه، همه رو اذیت میکرد، هیچ وقت خودش هم حتی سعی نمیکرد به درمان خودش کمک بکنه. در آخر جسیکا به منسلاتر متهم شد، یعنی که لحظه‌ای که مادرش رو کشته خب سلامت عقلی نداشته. در کل واسه جسیکا باید بگیم خب جسیکا کلاً سلامت عقلی نداشته. حکم جسیکا 21 سال و 7 ماه حبس شد. منتها جسیکا بعد از 16 سال میتونه درخواست آزادی مشروط بده. ظاهراً که داستان جسیکا تموم شده. میشه تقریباً گفت آره، اما میشه هم گفت نه. داستان جسیکا هنوز تموم نشده. جسیکا به ترسناکترین زندان استرالیا منتقل شد و توی سختگیرانه ترین ضلع زندان داشت دوران حکمش رو میگذروند.
ضلعی که مختص بیماران روانی بود، یعنی تمام زندانی هایی که توی اون ضلع بودن همشون شرایطی تقریبا مشابه خود جسیکا داشتن. یه سری اتفاقات توی زندان واسه جسیکا افتاد که خیلی خلاصه و خیلی تیتروار میخوام واسه تون بخونمشون. 9 سپتامبر 2019 یعنی 7 هفته بعد قتل ریتا، جسیکا به یکی از همبندیاش حمله کرد. یه لیوان چای داغو خالی کرد روی همبندیش. چرا؟ به خاطر اینکه سر غذا دعواشون شده بود. جسیکا رو گرفتنش ولی خوب تنبیهش نکردن، فقط بهش تذکر دادن. 14 اکتبر 2019 به یه زندانی دیگه حمله کرد و 5 روز توی سلولش حبس شد. 31 جولای 2020 به اموال زندان صدمه زد. $200 جریمه شد. 21 نوامبر 2020 به یه زندانی دیگه حمله کرد و 7 روز توی سلولش حبس شد. 24 مارس 2021 درخواست تجدید نظر توی حکمش رو داد ولی درخواستش رد شد. 15 آپریل 2021 موقع نهار عصبانی شد. با یکی از زندانی‌ها دعوا شد. اون زندانی که جسیکا باهاش گلاویز شد موقعی که داشتن نهار می‌خوردن خودش آدم درستی نبود. به خاطر اینکه اتهامش تجاوز به یک کودک بوده. جسیکا بهش گفته بود من گشنمه، بعد اکی بخوام بیشتر بهم غذا بده. همسولیش بهش گفته بود من از کجا بدونم چقدر میخوری، مگه سیر نشدی؟ اینم جالبه بدونید که جسیکا وقتی که به همسلولیش برگشت و گفته من هنوز گشنمه، در حالی بود که 3 بشقاب پر غذا خورده بود. جسیکا انقدر از دست هم بندیش عصبانی میشه که میره پشت سرش وای میسته. زنه داشته نهار میخورده، روی صندلیش نشسته بوده. جسیکا میره از پشت موهای زنه رو میگیره تو دستش میپیچونه، انقدر محکم موهاشو میکشه که مثلا فکر کنید روی صندلی مثلا نشستی یکی از پشت موهاتو بگیره بکشه، مثلا سر زنه اینطوری میشه. بعد موقعی که جسیکا رو میگیرنش از زنه جداش میکنن، میبرن زنه رو درمونگاه، میبینن که چند دسته مو از کله زنه کنده شده. حالت کچلی سکه‌ای دیدید اونجوری شده بود سرش. بعد جسیکا میگفتش که این زنه منو تحقیر کرده، من بولیمیا دارم. بعد گفت که زنه میخواست با بقیه زندانیا بریزن سرم، منو کتک بزنم. من دست پیشو گرفتم که پس نیفتم، جلو رفتم موهاشو کشیدم که مثلا دردش بیاد نتونه بیاد منو بزنه. من از خودم دفاع کردم، کار بدی نکردم. جسیکا رو از اون ضلع منتقلش میکنن یه ضلع دیگه. از آگوست 2021 به بعدم جسیکا دیگه نگهبانا رو هدف میگرفت. نگهبانا هم خب بعضیاشون خانم بودن، موهای بلند داشتن. یه بار موهای یه نگهبان اونقدر محکم میکشه که یه دسته از موهای اون نگهبان هم دقیقا مثل همون زنه از سرش جدا میشه. اونم چند تا جای کچلی توی کلش درست میشه. دفعه بعدی هم باز تو حیات زندان موهای یه نگهبان دیگه رو گرفت کشید و اونو هم زد کچل کرده از چند تا ناحیه. پشیمون هم نبود. جسیکا در کل بگم هیچ وقت واسه هیچ کدوم از کاراش پشیمون نبود. جسیکا رو از بعد اون منتقلش کردن به یه زندان دیگه. الان در حال حاضر جسیکا همچنان توی زندانه. فکر میکنم شاید الان دیگه 31 سالش شده باشه. متولد 1993، یعنی 1 سال از من بزرگتره. آره من الان 30 سالمه، اون الان 31 سالشه. و یه چند تا سوال من دارم. دوست دارم که شما جواب منو بدید توی کامنت ها، چون که همیشه جوابای خیلی خوبی ازتون گرفتم. اولا که چرا به جای بیمارستان روانی جسیکا رو فرستادنش توی زندان؟ این سوال اولمه. و سوال دومم اینه که خب همه اینو میدونن که جسیکا از زنا متنفره. از همون زمان بچگی که همکلاسی‌های دخترش رو فقط هدف میگرفته. ما دیگه تا الان فهمیدیم جسیکا واقعا زن ستیزه و عاشق مرداست، با مردا خوبه. چرا فرستادنش توی زندانی که همه زنن؟ میدونم نمیخوام بگم که بفرستن زندان مردا، خب نمیشه، ولی در کلا چرا جسیکا الان جاییه که دور و برش همش زنه؟ خب هم اینجوری خود جسیکا همیشه حال بدی داره از اینکه دور و برش زنا هستن، باعث میشه هیچ وقت اگر قرار باشه درمان هم بشه هیچ وقت درمان نشه. از اون برم نگهبانا و همسلولی هایی که زن هستن و اطراف جسیکا هستن اینجوری هیچ وقت از دستش آسایش ندارن. خلاصه جواب این 2 سوال دوست دارم بهم بدید. در مورد نوه ریتا هم باید بهتون بگم که خیلی ناراحت کننده است، ولی خب باز خدا رو شکر، جای شکرش باقیه که اون بچه خب الان حالش خوبه. ولی چیزی که هست
براتون احتمالاً سال پیش اومده که اون لحظه‌ای که ریتا و جسیکا با هم دیگه درگیر شده بودن بچه کجا بوده. اون بچه 4 ساله انقدر اون لحظه مثلا ترسیده بوده، میبینه که مامان بزرگش و خالش مثلا دارن با هم دیگه دعوا میکنن، در واقع خالش داشته مادر بزرگش رو میزده. جسیکا موقعی که ریتا رو پرس میکنه روی زمین و داشته میزدتش، چاقو برش بوده داشته میزده به ریتا، بچه میره از پشت، دیدید بچه مثلا میان از پشت بغلتون میکنن، میاد از پشت مثلا اینجا گردن خالش رو میگیره از پشت، خالش رو بغل، نه به حالت بغل کنه. یعنی چی؟ یعنی که مثلا مامان بزرگ رو نزن، هی بهش میگفته نزنش، هی اینجوری میکرده جسیکا رو که مامان بزرگ رو نزن. جسیکا هم اون لحظه بچه رو پرت میکنه اون ور، ولی نمیدونم اون لحظه واقعا خیلی برام عجیبه. اون لحظه انگار شاید چون بچه پسر بوده، نمیدونم، واقعا نمیدونم. یعنی آیا ریتا از اونایی بوده که مثلا میدونسته نباید به بچه ها سیب بزنه؟ من بعید میدونم. من فکر میکنم چون پسر بوده کاری بهش نداشته. فقط اون لحظه به خاطر اینکه بچه با جسیکا یه چند ثانیه درگیر شده بوده، مثل که موقعی که چاقو تو دست جسیکا بوده یه ذره مثلا اون تیزی چاقو خورده بوده به دست بچه. اتفاق دیگه واسه بچه نفته. بعد اون ردای استفراغی که گفتم تو خونه بوده استفراغای بچه بوده، انقدر ترسیده بوده استفراغ کرده بوده. ولی خب آره بچه درگیر شده بوده با جسیکا که مثلا از مادر بزرگش حمایت بکنه. خلاصه این هم از پرونده جسیکا کمیلری و ریتا کمیلری. نمیدونم اگه چه اتفاقی میافتاد پرونده امروز شکل نمی گرفت. هر جای داستان رو بخوام در نظر بگیرم بدون قضاوت کردن، دوست ندارم شخصی رو که از دنیا رفته قضاوت کنم، ولی به نظرم شاید اگه ریتا یکم بیشتر سخت میگیره، شاید اگر از همون سن کم جسیکا رو میفرستاد درمان بشه. جسیکا قاتل بالفطره نبود. جسیکا از بچگی یه سری اختلال توی وجودش بود، هی مثل گوله برفی بزرگ و بزرگ و بزرگتر شد، یهو خودشو نشون داد. به نظرم اونجور که باید و شاید به درمان جسیکا اهمیت ندادن. شاید پدر جسیکا دلیل اینکه زندگیشو گذاشت و رفت چون مشکل دیگه‌ای با همسرش نداشت. من احساس میکنم حرف اون هم همین بوده که این بچه باید بیشتر بهش توجه بشه، بیشتر باید ببرنش این برون و توی کلینیک‌های مختلف شاید باید بستریش میکردن. نمیدونم، این نظر منه. شاید اگر که به فکر درمانش میبودن، شاید اگر ریتا اینقدر همیشه ازش دفاع نکرده بود، اینجوری مثلا بلای جون خودش نمیشد. آخه یه پرونده دیگه هم من شنیدم، اسمشون یادم نیست، عکسش رو صفحه میذارم، یه پسره‌ای بود، اونم به همین شکل بود، اونم شدت اختلالاتش مثل جسیکا بود. بعد آخرش مادر خودشو میکشه، میره تو گاراژ. بعد اونم دقیقاً همون روز، مثل که نمیدونم هالووین بوده یا کریسمس، نه فکر کنم شوک‌گذاری بوده، اون پسره هم اون روز که روز شوک‌گذاری بوده برادرش اومده بوده سر بزنه، بعد مامانه به برادرش توجه کرده بوده، بعد پسره عصبانی شده بوده، مامانه رو مثلا تو گاراژ خونهشون گیر میندازه و مامانه رو میکشه. اونم اگر اشتباه نکنم یادمه از کانال دیستربن دیدم. کانال دیستربن خیلی کانال مریضیه، یعنی اگه انگلیسیتون خوبه پرونده‌های مریض دوست دارید خیلی زیاده، کوتاه هم مثلا 15 دقیقه اینطوریه. اونم خیلی شبیه بود به این پرونده. اونم پسره حسودی شده بود، مامانش یه عمر پشتیبانیش کرده بود، مامانه مثلا هیچ وقت سفت و سخت به فکر درمانش نبود، بعد آخرش همون بچه بلای جون مادر خودش شد. یا یه پرونده دیگه بود، اونم خیلی وحشتناکه. یه پسره بود دیویس داشت توی اسمش، نمیدونم، اونم اختلالات روی روانی داشته، میخواست خودکشی کنه که میره به مادرش میگه، بعد مادرش میگه که تو مثلا مختاری اگرم میخوای این کار رو انجام بدی. بعد اون لحظه پسره اونجوری که بعدا گفته بوده اون لحظه بین از رسیدم که نه من دلم نمیخواد خودم بکشم، دلم میخواد مادرمو بکشم. مادرش رو به بدترین شکل ممکن میکشه، بعدم به جسد مادرش تجاوز میکنه. آره خیلی بد بود. اینم خیلی شباهت‌های زیادی هست بین این پرونده ها که اکثرشون هم یه مادری بوده که خیلی خیلی میخواست از بچه‌ش حمایت کنه. حتی تو کشور خودمون دیدید، من خودم دور بر خودم خیلی دیدم، یه بچه‌ای از دید من یه بچه‌ای رو یه بار میبینم انقدر این بچه پرخاشگره، انقدر مثلا عصبیه، من با یه بار دیدم میفهمم که این بچه یه مشکلی داره، بچه که دست خودش نیست، بچه که خودش نمیگه آقا نمیدونه مثلا مشکلی داره بیاد بگه من فلان مشکلی دارم لطفا به من کمک کنید. پدر و مادر باید متوجه بشن. من که هیچ وقت در خودم نمیبینم برم به یه
پدر یا به یه مادر بگم بچت به نظر من مشکل داره و میگه به تو چه. ولی از اینایی هم هستن که میدونن مثلا افتاره برشون، مثلا از اینایی که اصلا اعتقادی ندارن به اینکه آدم تراپی بره، به اینکه آدم پیش روانپزشک بره، پیش روانشناس بره، مثلا میگن بچه من دیوونه است. نه اصلا این طرز تفکر درست نیست. نتیجهش میشه همین دیگه. اون اوتیسمیا خیلی، من تو خیلی از پرونده ها مثلا اوتیسمیا رو دیدم، خیلی آدمای معصومین، خیلی خیلی واقعا من خیلی ناراحت میشم وقتی که دربارشون میخونم. بعضیاشون خیلی اذیت میشن ولی حس میکنم اون چیزی که دیدم یکم خشمگینن، یه خشمی تو وجودشونه که این باید کنترل بشه. خلاصه که این از پرونده امروز. حتما نظراتتون رو مثل همیشه توی کامنت ها واسه هم بنویسید. تا ویدیوی بعدی شبتون بخیر و خداحافظ.